سلام و درود بر شما. حسین رحیمی هستم، معامله‌گر بازارهای مالی. با شما هستیم با آموزش صرافی کوینکس. قسمت فیوچرز و پرپچوالش رو در خدمتتون هستیم. دو قسمت قبل در مورد با بازار اسپات و منوهای کلی و نحوه ثبت نام هستش که حتما قبل از اینکه این قسمت رو ببینید قسمت های قبل رو ببینید، چون یه سری مسائل و مواردی که در قسمت های قبلی گفته شد رو من تکرار نمی کنم توی این قسمت. خب برای اینکه بخواید توی قسمت پرپچوال و فیوچرز صرافی کوینکس کار بکنید، منوی همبرگری فیوچرز رو میزنید و اینجا فیوچرز تریدینگ رو روش کلیک میکنید و براتون صفحه قسمت بازار و مارکت فیوچرز صرافی کوینکس نشون داده میشه. در ویدیو قبلی در مورد سرچ، اینکه چه ارزی رو چجوری سرچ بکنیم و جفت ارزها و واچ لیستتون صحبت کردیم. قسمت فیوریت ها و اینکه با چه پیرهایی میتونید کار بکنید همگی در ویدیو قبلی گفته شده. خب من اینجا تکرارش نمی کنم و اگر به سمت راست بریم در مورد با جفت ارز گفتیم. پرایس تقریبات 24 ساعته قیمت. ایندکس پرایس رو گفتیم در مورد با هاش که چی کار میکنه و چجوری به دست میاد توی ویدیو قبلی. مارک پرایس رو بهتون الان میگم. ایندکس پرایس خب میانگینی از قیمت بیت کوین توی چند صرافی هستش، ولی مارک پرایس قیمتی هستش که به صورت مارکت داره معامله میشه و اگر دقت بکنید این عدد با این عدد یکی هستش. حالا یه مقدار میتونه متفاوت و تغییر بکنه به خاطر تأخیری هستش که دارید ببینید. نکته که وجود داره یک فاندینگ ریتی هستش که شما این رو توی بازار اسپات ندارید ولی توی بازار فیوچرز دارید. فاندینگ ریت چیه؟ یک ریت خیلی مهمیه که خب در آنچین خیلی باش کار میکنیم و نمودارهای خیلی مختلف و پیچیده و حرفه‌ای داره که در ویدیوی آینده حتما در موردش صحبت می‌کنیم. ولی اگر بخوایم توضیح در مورد فاندینگ ریت بهتون بدم، ببینید هر 8 ساعت یک بار. ببینید تایمش رو داره این بغل بهتون میگه که حدوداً 4 ساعت و 32 دقیقه یا 4 دقیقه و نه همون درست گفتم اولش، هر 8 ساعته که 4 ساعت و 31 دقیقه دیگه این فاندینگ ریت روی معاملات باز کسانی که پوزیشن گرفتن اعمال میشه. سمت چپ فاندینگ ریت رو نوشته مثبت 0.0379%. این مقدار به اوردرهای، اگر اشتباه نکنم، بای اضافه میشه. اگر منفی باشه از اوردرهای بای کم میشه و وقتی که مثبت نشون دهنده اینه که بازار چون صعودی هستش. خب نه، یه مقدار اینجا باید مفهومش رو قشنگتر بهتون بگم که انتقال پیدا بکنید. ببینید چون مثبت هست به معاملات لانگ میاد این درصد رو نسبت به حجمی که گرفتن اضافه میکنه. این به خاطر اینه که یک تعادلی بین بازار اسپات و فیوچرز اتفاق بیفته. ببینید ما اگر مارکت مرجع رو بخوایم در نظر بگیریم، به نظر شما فیوچرز مرجع هستش و اسپات دنبال فیوچرز هست، یا مارکت اسپات مرجعه و فیوچرز به دنبال اون حرکت میکنه؟ نکته‌ای که وجود داره، بازار اسپات یک بازار نزدیک به CFD و نزدیک به حالا خرید و فروش دیگه، یعنی یه جوری سهامیه، ولی بازار فیوچرز و پرپچوال قراردادیه. پس ربات هایی وجود دارن که قیمت رو پشت سر قیمت خرید و فروش در بازار اسپات حرکت بکنن. یعنی دو تا بازار مختلف هستش. درسته که یه بازار جداگونه داریم که اسمش اسپات هست و یک بازار جداگونه داریم که اسمش پرپچوال هستش، ولی مرجع قیمت گذاری بازار اسپات هستش. امکان نداره که بازار اسپات مثلا بیت کوین 10% بره بالا و فیوچرز همچنان حرکت نکرده باشه. این دوتا بازار باید با هم بالا پایین بشن
برای اینکه این اتفاق بیفته یه سری ربات ها هستن که خب دارن کمک میکنن که این اتفاق بیفته، ولی وقتی این ربات ها زورشون نرسه و توی صرافی زورشون نرسه و به طور مثال وقتی بازار سعودی باشه و همه بیان معامله قرارداد لانگ بگیرن، این نه برای صرافی خوبه، این نه برای اینکه حجم معاملات بتونه انجام بشه خوبه. یعنی وقتی که بازار سعودیه و همه میان معامله و پوزیشن و قرارداد لانگ میگیرن، اکثرا دیگه فروشنده‌ای وجود نداره که این معاملات رو بیاد پر بکنه و صرافی دچار مشکل میشه. برای اینکه بتونه این اوردرها رو مدیریت بکنه، یک ضریبی داره، این نرخی داره که هر 8 ساعت اعمالش میکنه و میتونه با کم و زیاد کردن این نرخ جلوگیری بکنه از یک طرف معامله گرفتن یک دفعه تمام یوزرهاش. به طور مثال اگر بازار سعودی باشه و همه بیان معامله سل یا بای بگیرن، حالا در مثالی که میخوام بهتون بگم معامله بای بگیرن، صرافی میاد این فاندینگ ریت رو منفی میکنه و درصدش هم میبره بالا که هر 8 ساعت مثلا 2% از سود معامله بایتون کم بشه. خب اینجوری هیچ تریدری نمیتونه سود بکنه و عملا دیگه نمیکنه و دیگه تریدی باز نمیکنه. وقتی میاد میبینه فاندینگ ریت 2% هست و قراره 8 ساعت بعد 2% چه بخواد چه نخواد ضرر بکنه، اصلا معامله باز نمیکنه. اینجوری تعادل ایجاد میشه بین گاوها یا خرس‌ها و تعادل میشه بین عرضه و تقاضا در صرافی و دنبال روی رفتن قیمت فیوچرز و پرپچوال برای بازار اسپات. پس الان فهمیدیم که توی بازار فیوچرز صرافی ها ما بجز کامیشن و کارمزد صرافی که باید بدیم که برای میکر و تیکر فرق میکنه که توی قسمت قبلی گفتیم چقدره، یه اسلیپیج هم داریم که خب حاصل منها کردن این عدد به این عدد یه عددی به دست میاد که اون میشه کامیشن، معذرت میخوام، اسلیپیج شما که خب بهش اسپرد هم میگن. یه المان اضافه داره توی فیوچرز که فاندینگ ریت هست و یکی از دلایلی که توی بازار فیوچرز معاملات رو زیاد باز نمیذارن اینه که این فاندینگ ریت میتونه سرمایه شما عین یخ در گذر زمان آب بکنه و هیچ آدم عاقلی نمیاد توی مثلا پرپچوال یا فیوچرز معامله باز 3 ماهه یا 1 ساله باز بکنه. این خب باعث میشه که توی 1 سال هی ازش کم کم کنده بشه و در نهایت میتونه حتی لیکوید هم بشه. فاندینگ ریت خیلی مهمه، المانی هستش که بعضی وقتا بهتون سیگنال هم میده که اصلا بازار سعودی یا نزولیه. وقتی عددش خیلی زیاد بشه خب شما متوجه میتونید بشید که کدوم طرف خیلی حجم سنگین تری رو دارن معامله میکنن که صرافی داره با این المان و این ریت جلوی اونا رو میگیره. خب این یه جور تقلب رسوندنه و اونایی که بلد باشن میدونن چجوری از این تقلب استفاده کنن. توی سایت های آنچین کاملا این ریت ها برای تمام صرافی ها اومده و شما میتونید توی صرافی مختلف و بروکرهای مختلف فاندینگ ریت رو ببینید، خیلی دیتا بهتون میده و هر 8 ساعت هم اعمال میشه. رأس 8 ساعت پوزیشنتون باز باشه ازتون میگیره، میتونید سر 8 ساعت ببندید و اگر میخواید معامله باز بکنید حواستون به این فاندینگ ریت باشه که توی تایمش نباشه، صبر بکنید. اگه مثلا 5 دقیقه مونده صبر بکنید، 5 دقیقه دیگه معاملتون رو بگیرید. این قضیه توی بازارهای بازار فارکس وجود نداره، به خاطر همینه که توی بازار فارکس میشه یک معامله رو یا یک قرارداد و ماها باز گذاشت. در مورد این المان ها هم صحبت کردیم، تکراریه و در موردش صحبت نمی کنن. در مورد با این چارت هم صحبت کردیم. یه نکته که وجود داره اینه که شما از این المانی که اینجا هست که یه مقدارم خطرناک هست میتونید به صورت مارکت معامله لانگ و شورت بگیرید. به صورت مارکت من اگر بزنم روی این، همینجا برای من مارکت پوزیشن باز میکنه. نکته ای که وجود داره اینه که ببینید چارتی که اینجا هست
بهتون این امکان رو میده که اگر که معامله باز بکنید بتونید استاپ لاس و تارگتتون رو تغییر بدید. چجوری؟ ببینید من حالا متا تریدر خودم میارم و یه نمونه بهتون میگم که چجوری هستش. ببینید بذارید یه ذره تایم فریمش رو بیارم پایین‌تر. فقط میخوام بهتون نشون بدم که چجوری هست. ببینید من اینجا یه اوردر دارم که اوردر بای من هست. خب اینجا یه SL نوشته که استاپ لاس من هست و اینجا تارگت من هست. البته تارگت این بای من این بالایی است. خب من میتونم با فشار دادن موسم روی این استاپ لاس هم تکون بدم و هر جایی رهاش بکنم استاپ لاس من تغییر میکنه. ببینید همین الان استاپ لاس من تغییر کرد. ببینید هر جایی دوست داشته باشم میتونم انجامش بدم. حتی میتونم استاپ لاس خودم رو بیارم بزنم روی نقطه ورودم و معامله خودم رو ریسک فری بکنم و به این صورت میتونم کار خودم رو انجام بدم. و پس این رو میتونید اگر معامله باز داشته باشید به همین طریقی که بهتون گفتم روی این قسمت کار انجام بدید. و پس گفتم خدا رو شکر یادم نرفت. بریم سمت راست. در مورد با اوردر بوکیش هم که صحبت کردم، نگاه بکنید الان اوردرها که داره بهمون نشون میده 72% خرید هستش. اصلا مهم نیستش که این عدد داره به ما نشون بده، حتی اگر 100% هم بشه برای من مهم نیستش. و بیایم پایین. در مورد با اینها هم صحبت کردیم که به چه صورت هست که خدمتتون گفتیم معاملاتی که انجام میشن، اوردرهایی که پر میشن این پایین نشون داده میشن که کاربردشون هم بهتون گفتم. در مورد فاندینگ ریت اینجا اومده یه موضوعی و یه توضیحی داده، میتونید بخونید و حتی داره بهتون میگه که هر 8 ساعت درصدش چقدر، ارزا به چه صورت هستش و این عدد تقریبا الان مناسبیه و این رو میتونید در موردش تحقیق بکنید و در موردش مطالعه بکنید. خب برگردیم سراغ فیوچرز خودمون. در مورد با اوردر گذاری که لیمیت چجوری بود، مارکت چجوری بود، استاپ ها چجوری بود، در ویدیوی قبلی توی بازار اسپات کامل توضیح دادم. پس سعی میکنم این ویدیو رو صرف موضوعاتی بکنم که مهمتر هستن. خب تقریبا اوردر گذاری رو هم خدمتتون گفتم. فقط در مورد با اوردر گذاری که توی بازار ارزم به حضورتون که فیوچرز هست، یه نکته که من بخوام بهتون بگم، ما میتونیم ببینید من الان یه اوردر بازی دارم اینجا که خب برای پوند چقدر توی سوده، مثلا $50 تو سوده و هنوز بازه و مثلا یک ساعت دیگه هم خبره، مثلا نه واقعا یک ساعت دیگه خبر هستش، خبر مهمی هم هست. من میخوام نصف حجمم رو اینجا کم بکنم. این رو خیلی راحت میشه انجام داد. توی صرافی هم میتونید انجام بدید که با مودیفای کردن پوزیشن بازتون میتونید 50% از حجم خودتون رو با سود خارج بکنید. یعنی چی؟ یعنی الان $50 من نصف این حجم رو که 24 صدم لات هست، یعنی میشه حدوداً 12 صدم لات رو میکشم بیرون با $26 سود. نصفش رو با نصف سود کشیدم بیرون. این کار رو میتونید توی اوردر گذاری انجام بدید که کار زیاد سختی هم نیست. بهتون پیشنهاد میکنم که حساب دمو باز بکنید توی صرافی و کارتون رو پیش ببرید. صرافی کوینکس دمو نداره فکر میکنم، ولی صرافی مکسی دمو داره، صرافی بای بیت هم داره، صرافی بایننس هم فکر میکنم داره. مهم نیست، ما که نمیخوایم ارهاز هویت بکنیم. شما میتونید تمام این اوردر گذاری ها و کار کردن و همه اینا رو برید توی اون صرافی یاد بگیرید و در نهایت بیاد کارتون رو اینجا انجام بدید. دو تا المان خیلی مهم هست که باید بهتون بگم در مورد با پوزیشن سایز و لورج. بذارید اول در مورد با لورج صحبت بکنیم. ببینید بازار فیوچرز قراردادیه و شما یک گزینه اینجا دارید به نام لورج که خب میتونید لورج خودتون رو هر چقدر که دوست دارید بذارید. همونجور که میبینید لورج از 1 به من امکانش استفادهش رو میده تا 100. یعنی من میتونم 100 برابر سرمایه خودم رو از بروکر
چی بگیرم؟ اعتبار بگیرم که اینجا به من گفته ماکسیموم 20 تا بیت کوین بهت اعتبار میدیم. پس چی شد؟ یک بار میگم شمرده متوجه بشید. لورج اعتباری هستش که شما میتونید از صرافی خودتون بگیرید. حالا صرافی عاشق چک و ابرو ما نیستش که بیاد بهمون 20 برابر یا 100 برابر سرمایه‌مون اعتبار بده. یعنی چی؟ ببینید من بخوام این رو بگم باید چه میدونم برم روی چارت تریدینگ ویو تا دوباره بتونم توضیح بدم بهتون. برای اینکه مفهوم لورج و پوزیشن سایز رو بهتون بگم باید یه ویدیوی جداگانه که مربوط به مدیریت سرمایه است رو کامل ببینید، خیلی مهمه. ولی برای اینکه همینجا یه توضیح خیلی کوچیکی بهتون بدم، ببینید اگر شما $50، حالا اینجا من اگر وارد بکنم $50 بخواید سرمایه بذارید و وارد معامله بشید، لورجی که انتخاب بکنید 2 باشه، اعتباری که صرافی بهتون میده نگاه کنید شد 2 برابر. یعنی سرمایه‌ای که شما انتخاب میکنید ضرب در لورج میشه اعتبارتون. شما میتونید دیگه با این اعتبار معامله بکنید. اگر من لورج 100 انتخاب بکنم به من $5000 اعتبار میده. بچه‌ها این اعتبار پول واقعی بهتون نمیده ها. حالا نکته‌ای که وجود داره چه اتفاقی میفته؟ خب وقتی که به شما اعتبار میده و تغییراتی که توی چارت اتفاق میفته و حالا به طور مثال شما میرید با $50 با لورج 100 روی بیت کوین یک معامله لانگ میگیرید و بیت کوین مثلا 1% رشد میکنه، میزان سودی که شما دارید میکنید از این 1% $50. چرا $50؟ به خاطر اینکه درسته که $50 گذاشتید 1% رفته، باید مثلا 1% $50 میشه 50 سنت، ولی چون لورج زدید شما 100 برابرش رو میگیرید. یعنی اصل پولتون که $50 بوده 100 برابر رشد میکنه و $50 سودتون میشه. البته که این اتفاق تو واقعیت نمیفته. چرا؟ چون از این $50 3 تا المان کم میشه. اگر باهوش باشید الان میدونید اون 3 المان چیه: فاندینگ ریت، اسلیپیج و کامیشن، که خب احتمالا مثلا این $50 شما با این لورجی که انتخاب کردید بشه $2 یا $3. شاید ناراحت کننده باشه ولی خب الان دارید میفهمید که اسلیپش چجوری داره کار میکنه. و اگر من بیام مثلا $100 توی معامله بخوام بذارم، لورجی که انتخاب میکنم مثلا 2 باشه، صرافی به من $200 اعتبار میده و اگر بازار 1% تغییر بکنه من میزان سودی که میتونم ببرم $2 هستش. و به همین صورت هستی که من این اکسل رو بهتونم میتونم بدم که بعد بشینید کلی حساب کتاب بکنید و متوجه قضیه لورج بشید. یه نکته که وجود داره، من اینجا در مورد با مدیریت سرمایه صحبت نمی کنم که لورج رو چجوری حساب بکنید. لورج به هیچ عنوان دل بخوایی نیست که من بیام اینجا بگم این معامله قشنگیه میام لورج 5 میزنم، توی معامله قبلی ضرر کردم پس میام لورج 10 میزنم. اصلا از این خبرها نیست. شما باید توی هر معاملتون مقداری ثابت ریسک بکنید که توی ویدیوی جداگانه در موردش صحبت کردم. من این معامله‌ای که توی ضبط ویدیو قبلی گرفتم که روی یورو بود، اگر خاطرتون باشه یه لحظه یه حساب کتابی کردم و بر اساس ریسک خودم که ریسکم 0.5% بچه روی هر معامله من 0.5% ریسک میکنم. اگر این استاپ لاس من بخوره موسم رو نگه داشتم. نگاه بکنید اگر استاپ لاس من بخوره نوشته $23 ضرر میکنم. $23 کمتر از 0.5% اکانت من هستش. متوجه شدید؟ من اینجوری میام معاملات خودم رو منیج میکنم و توی هر یک معامله و هر یک تریدم 0.5% ترید میکنم، 0.5% ریسک میکنم. اگر خیلی آدم قوی باشم و بتونم ایمان داشته باشم به استراتژیم، نهایتاً 1% ریسک میکنم و اگر بخوام معقول کار بکنم 25% توی هر معامله ترید میکنم که جلوتر کاملا در موردش صحبت میکنم. پس این لورجی که اینجا گذاشته برای خوشگلی
نیست که شما هر عددی که دوست داشته باشید بیاید بزنید. این رو بعداً بهتون میگم چجوری حساب بکنید. ولی اگر خواستید لورج رو حساب کردید، لورج بهتون داده بود 5، میتونید برید از اینجا انتخاب بکنید که لورجتون 5 باشه. برای جمع‌بندی، لورج اعتباریه که شما از بروکر میگیرید یا صرافی. حالا صرافی چرا باید این پول و اعتبار در اختیار شما بذاره؟ به نفعشه. به خاطر اینکه شما به محض اینکه ضررتون به اندازه اون پولی که به صورت وثیقه گذاشتید برسه، پول شما رو بر میداره و اصطلاحاً بهش میگن کال میشه یا لیکوید میشه. وقتی که من میام اینجا میگم که $50 میخوام وارد معامله بکنم، که البته از اینجا گزینه‌شو رو باید بزنم روی دلار، الان این 50 تا بیت کوین بود. وقتی من بیام بگم که 50 تا میخوام وارد بشم و لورج هم مثلا 10 انتخاب بکنم، به محض اینکه میزان ضرر من به 50 برسه یا حتی قبلترش به 48 برسه، به $49 برسه، پول من صفر میشه و اصطلاحاً لیکوید میشیم. به خاطر همینه که ما میایم از استاپ لاس استفاده میکنیم که به هیچ عنوان این اتفاق نیفته. اگر مفاهیم داره اذیتتون میکنه، هیچ نگرانی وجود نداره، چون یک ویدیو جداگانه در مورد با مدیریت ریسک و سرمایه گفته شده و داخل کلاس هم که خب تا دلتون میخواد تا انتهای دوره در موردش صحبت میکنیم. من فقط میخواستم اینجا بهتون بگم که لورج رو چجوری انتخاب میکنیم و چجوری هستش. اگر اینجا دقت بکنید یه گزینه دیگه داره که ایزوله هست و کراس. من به همه دانشجوی خودم پیشنهاد میکنم که از گزینه ایزوله استفاده بکنم، ولی وقتی که برن جلوتر و بازار فارکس کار بکنن کل معاملاتشون کراسه. حالا فرق ایزوله با کراس چیه؟ ببینید وقتی که من معامله رو بزنم رو حالت ایزوله و کانفرمش بکنم، اگر حساب و بالانس فیوچرز من که خب بهتون نشون میده که چقدر بالانس دارید $1000 باشه و بیاید بگید من میخوام $50 رو از این $1000 رو ریسک بکنم، توی حالت ایزوله اگر استاپ لاس نذارید تهش این $50 تون از بین میره، $950 براتون میمونه. یعنی هیچ مشکلی برای کل پول شما که توی فیوچرز هست اتفاق نمیفته. ولی اگر من بذارم رو حالت کراس که الان خب رو حالت کراس هست، چی کار میکنه؟ درسته من اینجا گفتم $50، ولی به محض اینکه این $50 من ضرر من بشه $50، صرافی به صورت اتوماتیک مارجین شما رو میاد پشتوانه این قرار میده و انگار شما با کل سرمایت اومدی وارد معامله شدی، که خب میتونه برای کسایی که ریسک منیجمنت بلد نیستن خیلی خطرناک باشه. البته که خیلی ها تبلیغ میکنن میگن که وقتی شما بذارید رو حالت کراس لیکوید پرایس شما صفر میشه، هیچ موقع لیکوید نمیشی و از اینجور مزخرفات. ولی اصولیش اینه که شما در ابتدای امر معاملات خودت رو ایزوله کار بکنی، یه مقدار که قوی تر شدی و متوجه حساب کتاب پوزیشن سایز و تعیین لورج شدی، میتونی بیای رو حالت کراس هم استفاده بکنی. البته که توی بازار کریپتو همیشه من ترجیح میدم ایزوله کار بکنم، بالاخره خطای انسانی هم وجود داره. ولی خب بازار فارکس دیگه این خبرها نیست دیگه. بازار فارکس کل سرمایه‌تون درگیر هستش و پشتوانه هستش، یعنی یک معامله اگر بره توی ضرر میتونه باعث از دست رفتن کل موجودیتون بشه. پس اینجا نکته‌ای که مهم بود و متفاوت بود و توی بازار اسپات نداشتیم، یکی لورج بود که میزان اعتباری بود که شما از صرافی میگرفتی، صرافی در مقابل این اعتباری که بهتون میده که هر چقدر لورج بیشتر استفاده بکنید اعتبار بیشتر میگیرید، و از اون ور کارمزدی که صرافی در مقابل سرمایه و اعتباری که بهتون میده بیشتر هست. این یه نکته که ما این رو یاد میگیریم با یه سری فایل های اکسل حساب کتاب بکنیم که چقدر ما اجازه داریم لورج بزنیم. حالا مثلا من اکسلش هم فکر میکنم جلو دستم هستش، اگر بخوام براتون بیارم اکسل پوزیشن سایز کریپتو،
ببینید یه همچین چیزیه، حالا اگر بیاد یه همچین چیزیه که میاد قشنگ میگید که بالانس حساب مثلا من انقدر $1000، استاپ لاس من مثلا توی چارت تریدینگ ویو انقدر درصده، ریسک اماونت هم میخوام 2% اینجا ریسک بکنم که البته 2% خیلی زیاده و 1% ماکسیموم بسشه. 1% من باید 0 میذاشتم، 1%. الان درست شد. و اینجا لورج دلخواهتون رو میتونید بزنید که بهتون پوزیشن سایز بده، یا پوزیشن سایزتون رو بدید بهتون لورج بده. و اینجا فایلی هستش که خیلی کمکتون میکنه که از چه لورج استفاده بکنید و از چه پوزیشن سایز استفاده کنید که جلوتر بهتون میگم. در مورد با ایزوله و کراس هم گفتم که ایزوله مثل این میمونه که شما یک قسمتی رو جدا کردید. ببینید اگر که چه میدونم یک کشتی بخواد غرق بشه، یه سری اتاقهای ایزوله داره که این اتاقها تا زمانی که مثلا درشون باز نشه هیچ اتفاق برشون نمیفته. به طور مثال دارم میگم، مثل این میمونه دیگه. یعنی شما کل پوزیشنتون هم آتیش بگیره هیچ مشکلی برای حسابتون اتفاق نمیاد، ولی اگر حالت کراس بذارید این ضرر میتونه دامنگیر ارزم به حضورتون که کل حسابتون بشه. حالا دیدگاه کسایی که کراس کار میکنن چیه؟ اینه که میگن که خب ما که $1000 داریم توی اکانتمون و میایم $50 رو ریسک میکنیم، این $50 خیلی باید حرکت مخالف جهت ما بره که بتونه کل $1000 ما رو کال بکنه و چون این اتفاق نمیفته ما میایم از کراس استفاده بکنیم. ولی نمیدونن که بازار مالی از اینجور چیزا بر نمیداره و نیم ساعت دیگه خبره و وقتی که خبر میاد بازار انقدر نوسان داره و نوسان میکنه که حد و مرز نداره. این هم در مورد با این که چجوری کراس بذارید یا ایزوله و لورج توی یه سری از آی پی ها. یعنی اگر مثلا فیلتر شکنتون آی پی یه سری کشوری خاص باشه، احتمالا صرافی بهتون اجازه نده که مثلا از لورج مثلا سی به بعد استفاده بکنید. یه سری از صرافی ها لورجاشون فرق میکنه، مثلا 1 دارن، 5 دارن، 15 دارن، یا یه سری صرافی ها هستن تا لورج 120 بهتون میدن. 120 که خیلی زیاده، ماکسیموم لورجی که شما میتونید استفاده بکنید با ریسک مدیریت سرمایه تهش لورج 10 یا 15 دیگه، واقعا 10 به بعد خیلی عدد زیادیه. و در مورد با لورج، در مورد با مدل اوردر گذاری که کراس باشه ایزوله صحبت کردیم. اوردر گذاری و خدمتون کامل گفتیم. اینجا OSC یا فیلور کیل رو خدمتون توضیح میدم که چیه و گزینه‌هایی که قبلا نبود. در مورد با تارگت و استاپ لاس هم اینجا براتون آورده دیگه. یعنی شما میاد تحلیل میکنید توی تریدینگ ویو خودتون که کجا وارد شید، حد ضررتون کجا باشه، تارگتتون کجا باشه. میاد اینجا یادداشت میکنید پرایساشو، میاد میگی تارگت من اینجا باشه، استاپ لاس من اینجا باشه. که میتونم مثلا یه مثال براتون توی تریدینگ ویو بیارم، اجازه بدید. خب چارت بیت کوین رو آوردم چون که فیوچرز تایم فریم رو میاریم پایین. نگاه کنید الان ساپورت رو دیده، خب قیمت روی ساپورته و خب حالا یه ذره دیر شده ولی مثلا میشد اینجاها وارد شد یه مقدار، حالا میشد روی این ناحیه ورود خودتون رو انجام بدید. خب و شما حالا فرض بکنید که قیمت هنوز نرسیده بوده به اینجا، شما می اومدید چی کار میکردید؟ این پیوت رو داشتید، این سطح رو داشتید که سطح داخلی هستش که خود جلوتر بهتون میگم چجوری به دست میاد. که خب ستاپ QM رو من دیدم که QMش هم حالا هم تایم فریم بالاش اینجا بود، تایم فریم پایینش هم اینجا بود. که بعد از دیدن ستاپ QM ما میدونیم که نقطه ورودمون اینجا هستش و استاپ لاسمون کجاست. میاد نقطه ورودتون رو میزنید که نقطه ورود تقریبا اینجا میشه، استاپ لاس زیر این کف میشه که استاپ لاس اینجا. ببینید استاپ لاسشون شد 0.3%. خب تارگتمون هم این آخرین سقفه که میاد اینجاها میشه. من میام همین استاپ لاسی که اینجا نوشته رو، هم تارگت رو، هم نقطه ورود و همه چی رو اینجا وارد میکنم. پس فهمیدید چجوری تارگت و استاپ لاس ما تعیین میشه بر اساس سبک معاملاتی و
اون سیستم و پلن معاملاتی که ما داریم. پس در مورد با کراس لورج صحبت کردم، انواع اوردر گذاری رو توی ویدیوی قبلی گفتیم، چجوری لات سایز و پوزیشن سایز داشته باشیم توی ویدیو جداگانه بهتون گفته میشه. یه گزینه اینجا داره میگه تارگت تو چجوری ببندم، با مارک پرایس ببندم یا لاست پرایس. خیلی از صرافی‌های دیگه گزینه‌های دیگه هم دارن که ایندکس پرایس هم دارن توش. مارک پرایس همون قیمت مارکت هست که اگر میخواید تارگتتون حتما انجام بشه مارکت رو بذارید و اگر مارکت نباشه احتمال این هستش که کار نکنه. لاست پرایس چیه؟ میگه آخرین معامله که انجام شده که اینه دیگه. ببین این قیمت میشه لاست پرایس که خب برای یه سری میزان سرمایه ها مهمه که روی لاست پرایس باشه، ولی شما روی مارکت بذارید. این هم در موردش صحبت کردم. حتما تا اینجا برید یه صرافی برای خودتون بسازید، یه $50 $30 بریزید و کلی باهاش معامله بکنید. مهم هم نیستش که اگر از دست بره، یا حساب دمو بسازید و باهاش کلی معامله بگیرید، حد ضرر بذارید، تارگت بذارید، تمرین بکنید. تا تمرین نکنید هیچ اتفاقی نمیفته عزیزان و خواهش میکنم از این فرصتی که اتفاق افتاده استفاده بکنید و تمرین خودتون رو انجام بدید تا بتونیم کیفیت خیلی بهتری رو داشته باشیم. اینجا هم خب ترانسفر داره که میتونید از کیف پول اثبات خودتون بریزید تو فیوچرز و شارژ بکنید، مقدارش رو میتونید بزنید و درون خود صراف این اتفاق میفته. قرار بود که در مورد با این انواع اوردر گذاری رو صحبت بکنیم. ببینید فیلورکیل چیه؟ میگه یا منو پر بکن یا منو بکش. خب FOK هم اختصارش هست. میگه وقتی قیمت رسید به اوردر لیمیت من، یا بیا کلشو پر بکن. اگر من گفتم یه دونه بیت کوین میخوام بخرم، یه دونه بیت کوین یا منو بیا بخر. یا اگر نمیتونی پرش بکنی، توانشو نداری یا پر نمیشه تو اون قیمتی که من میگم، اصلا نمیخوام انجام بشه. نمیدونم متوجه منظورم شدید یا نه. IOC هم که همین حالتیه که الان داشتیم کار میکردیم، چیز زیاد سختی نیستش و یه چیز نرماله. و این گزینه هم که همین گزینه دیفالتش بود که انجام دادیم. اینجا 2 تا 3 تا گزینه دیگه کم داره. ریدیوس اونلی رو کم داره تا جایی که میدونم، که ریدیوس اونلی یک نوع اوردر کاهنده است، یعنی فقط نقش حجم کم کردن از معاملات باز رو داره. یعنی شما اگر خواستید از معاملات باز خودتون حجم کم بکنید، حالا هر جایی که دوست دارید با هر نوع اوردری که دوست دارید، حالا اینجا نداره دیگه، از گزینه ریدیوس اونلی استفاده میکردید. ریدیوس اونلی خیلی کاربرد داره. حتی وقتی که اوردر بازی ندارید، خوبیش اینه که میتونید یه ریدیوس اونلی ثبت بکنید و اگر معاملتون باز شد این اوردر بیاد کار بکنه. گزینه خیلی خفنیه. گزینه‌های دیگه هم داره که توی حالا صرافی بایننس من یادم که 6 تا گزینه داشت که اینجا خب نداره و من حالا توضیح ریزش هم دادم، بعداً هم میتونیم در موردش صحبت بکنیم. البته که ویدیویی که رکورد شده که توی هم کانال هستش میتونید برید ببینید. این قسمت آخر ویدیوهایی که در مورد فیوچرز هستش من توی صرافی مختلف در موردشون صحبت کردم. اینم از این دیگه، چیز خاصی نمونده. اینجا مقدار اویلیبل داره بهتون بالانس کل حسابتون رو نشون میده و بهتون میگه که چقدر تو حسابتون داره، که حساب من 0. یه دونه کاست داره یا مارجین داره که مقداری هستش که شما توی این معامله اختصاص میدید که اینجا نوشته میشه. و ببینیم دیگه چی داره که در موردش صحبت بکنیم. فیوچرز اینجا هم که مشخصات اوردرتون هستش و تقریبا تمام المان‌های بازار فیوچرز رو خدمتتون گفتم. حتما تمرین بکنید و حتما کار بکنید و هر جای سوال بود بپرسید. امیدوارم که از دیدن این قسمت هم لذت برده باشید و براتون آموزنده باشه. پرسود و پربرکت باشید.